مویە جدایی اثر استاد هێمن. ترجمه از کردی عزیز ناصری. ساقیا برگرد و دریا بین منم، می به من ده خط بزن پیرامونم. مثل من کو مشتری در میکده، مشتی بی درد این میان گرد آمده. هر که نیستش سینه چاک غم، چرا گیرد اینجا چاک پیراهن مرا. تلخی می تلخ کامان را دواست، می برای کامرانان نارواست. سرخی می زرد رویان را سزاست، می حرام آن را نه دردی دل گزاست. می برای آنکه سوزش دل بسفت، پس چرا بر لب نهد گردن کلفت. دردمند است آنکه باده یار اوست، باده نوش بی غم اما زورگوست. می برای آنکه دارد آتشی، تا نیاید سرکشد هر سرکشی. نیست هر کس بی کس و خانه خراب، کوفتش باشد رود دور شراب. هر که زخمی از زمانه بر نداشت، رنج و دردش تشنه‌ای در دل نکاشت. هر که نیستش تن نشان تیر غم، شانه هایش خم نشد زیر ستم. هر که احساس ستم بر خود نکرد، تیغ دژخیمان نیاوردش به درد. هر که بر حال خودش بگذاشتند، دیگران دست از یقش برداشتند. گردنش از یوغ پستی ها رهید، آفتاب بخت بدخواهان ندید. هر که انگشت بلایش در نزد، روزگارش توسری بر سر نزد. هر که نارفته به افلاکش هوار، زیر سنگ آسیاب روزگار. ناچشیده طعنه نابخردان، دوری یار و دیار و دودمان. گرد بدبختی نه بر دوشش نشست، گرد او را ناامیدی بر نبست. در تنعم روز را سر می کند، شامگاه آهنگ سرگرمی کند. او به میخانه چرا پا می نهد، قهقهه گو جای دیگر سر دهد. هر که می یابد گهی بوس و کنار، نیست دایم در خفا و در فرار. هر که آغوشی به خود می خواندش، جا نه در این میکده می ماندش. هر که کوبد پایی با او خوشگلی، باید اینجا گفت او را عاطلی. هر که از معشوقش کامی گرفت، طفل دل در جای آرامی گرفت. هر که خنده زد به رویش دلبری، رو نگرداندست از او دختری. بازوانش حلقه شد بر گردنی، گاه گاهی دست بازی کردنی. هر که را پای قضا تیپا نزد، دستهایش لای پیراهن خزد. مزه کرده روی گردن شبنمی، کوف باشد گر چشد از می نمی. هر که دارد دل اسیر لعبتی، دل نه درگیر اسیر و غربتی. باشدش چشمی به راه بازگشت، با تبسم در به رویش بازگشت. هر که گوشی رازهایش را شنید، نازنینی نازهایش را کشید. در کف او ساعدی سیمین بود، بازوان بانوان بالین بود. باشدش تاب و توان و شوق و شور، روز و بخت وی نباشد تار و کور. او چه گیرد در میان ما قرار، او شراب و باده می خواهد چه کار. ساقیا برگرد و پیش من نشین، تا که مشتی آدم بالا نشین. در کنارم لحظه ای آرام گیر، می بریزم تا شوم از باده سیر. می برای چون منی باشد حلال، این من دل پر ز اندوه و ملال. این من بی خانمان و بی پناه، این من لبریز از اندوه و آه. این من آواره دور از وطن، بلبل بی بهره از دشت و چمن. بلبل بشکسته بال بی نوا، بی نصیب بی لوای بی نوا. پیر افتاده ز پای در به در، دل به داغ و دیده بر دامان تر. خسته بی آشیان بی قرار، بی انیس لاعلاج بدبیار.
دردمند تیر بخت ول شده، شاعر زیبا پرست دل شده. ساقی راحت را به سوی من کشان، سرمنه بر خط امر سرکشان. هان که رنگ و بویشان راحت برد، آب زرشان آبرویت را خرد. برتر از گوهر هنر آمد پدید، سیمتن کی سعد خود در سیم دید. مال دنیا چرک کف آرد به یار، بس هنرمند و هنر مانا و راد. زرپرستان تو چه دانی کیستند، پای بسته عهد بسته نیستند. دل ز آنان برکن و بر ما ببند، پیر پرذوقت بود نیکو پسند. نازنین از ناکسان دوری گزین، برق زر و برق ظاهر مبین. این هوسبازان به باطن دیگرند، باغ حسنت را به غارت می برند. از شراب کهنه خود جام را، تازه گردان تا بگیرم کام را. مست مستم ساقیا دستم بگیر، تا نیفتادم ز پا دستم بگیر. مست مستم گوش کن تا بشنوی، شعر نغز پرطنین مولوی. بشنو از نی چون حکایت می کند، از جدایی ها شکایت می کند. بشنو از من تا که ای سرو صبا، پا به پای نی بیایم در نوا. نیست هرگز بانگ دوری بی اثر، نی برآرد یا که مرد در به در. ناله را با نی از آن آمیختم، نی نریزد اشکی را من ریختم. واگذارم تا که دل شویم به آب، تا بریزم بر دل پرسوز و تاب. شیون من شیون انسانی است، لابه آزادی و یکسانی است. شیون کردی اسیر و زیر دست، آنکه انکارش کنند و لیک هست. من بیفشانم شرار شعر را، گسترانم عرصه این سحر را. بس درنگ این داد را سر داده ام، درد دوری را دل و سر داده ام. سینه ام را دشنه دوری درید، دشنه بیداری و صبر و امید. خواب و خورد خود که سودا کرده ام، در عوض سودای یاران برده ام. همدلی ساقی نیاید در نگاه، تا نگیرم در کنار می پناه. من نمی بینم دیار و دوستان، دشت و کوه و صخره ها و بوستان. نیست اینجا آشنا و همدمی، هرچه با آن انس گیرد آدمی. هرچه را می بینم و باید شنید، با خود از بیگانگی دارد نوید. شب همه اوهام و شب بیداری است، روز جمله درد و داغ دوری است. دلبنای مویه می باید گذاشت، زانوان را در بغل باید بداشت. این دل بشکسته کی ماند خموش، با شکستن سنگ آید در خروش. من ز دوری زخم ها برداشتم، دل ز هرچه داشتم برداشتم. از دیار دلنشین بیرون شدم، ماندم از لیلی خود مجنون شدم. راه آزادی که کند از موتنم، حال اسیر راه آزادی منم. مکر بکره روزگارم کرده تار، خار زینومم برسته در دیار. مثل مم در بند چاه مهلکه، زین چه شد تا گیردم زین معرکه. کو چکو کو عرف و کو تاجدین، چون پلنگان سر برآرند از کمین. همچو لاسم خود جوانی بوده راه، لیکن اکنون خورده تیر بدنهاد. تن به خون گلگون شده خود بی همال، کو کجایند ایل و خانزاد و خزال. ناشنیده نغمه هایم مهوشم، مثل شمزین وقت دل دادن به شم. با درخت ونمنم در کوه و دشت، چون سیامندم جگر صد پاره گشت. کو خجی بر کشته این بادیه، سر دهد تا در رسایم مرثیه. کو پری خوان نغمه آغازد مرا، چون نگیرد آتشم هستی فرا. زندگانی رفت در آوارگی،
چون ولی با عالم پتیارگی. ای تو کردستان من ای بوستان، مردمان نوباوگان ای دوستان. ای شمایان نقش بسته در نظر، می شناسیدم ببینیدم اگر. روزگاران آنچنانم کرده خورد، پشت و طاقت طاق و خم از درد کرد. سخره آن دشمن بی سیرتم، عرصه بر وی تنگ بود از هیبتم. ای رفیقان ای عزیزان وطن، ای شما هم سنگر و هم رزم من. نیست آهم از سر درماندگی، در تلاش وصل جویم زندگی. این تلاش من روا باشد روا، چون طبیعت را روش دارم گوا. هر کسی کو دور ماند از اصل خویش، باز جوید روزگار وصل خویش. گرچه گام آهسته اما می روم، گرچه بینا ای چه بینا می روم. می گذارم کوه و پهنه پشت سر، رو به سوی آن بهشتی دشت و در. سوی شنها چشمه های دلنواز، دل چه دارم زین همه یک باره باز. پا به راهم سوی آن دار و درخت، سوی باغ و آن بلندی های سخت. پا به راهم سوی گلگشت و کنار، سوی سبزه سوی برکه کشتزار. پا به راهم سوی شیب و دامنه، سوی غار و سنگلاخ و گردنه. پا به راهم سوی یخبندان و برف، سوی رود و جنگل و گرداب ژرف. پا به راهم سوی صخره پرتگاه، سوی آب باریکه ها و کوره راه. پا به راهم سوی قندیل و ستیغ، سوی کوچ و مرتع و ییلاق و چیغ. پا به راهم سوی رقص رشبلک، سوی آبادی صفای بی کلک. پا به راهم تا ببینم میهنم، تا ببینم بستگان و موتنم. تا ببازم دل به عشق دلبران، تا برقصم پا به پای دختران. تا بگیرم بندیان را در کنار، تا بگیرم از دل دشمن قرار. تا تنفس در هوای کوهسار، تا شبانه دزدی پالیززار. تا در آنجا جام می را بشکنم، من که دیگر بوسه بر لب میزنم. پا به راهم بی خیال از رهزنم، چون فرشته دیوها را رهزنم. پلک و پا تا افتد از ناو و نگاه، پا به راهم پا به راهم پا به راه. پا به راهم گر فتادم از توان، ای شما و سرزمینم جاودان.